سلام دوستان عزیز، امید است که خوب باشین. امروز در خدمت شما عزیزان هستم همراه یک ریسیپی دیگه. امروز با هم سالاد الیویه رو جمع می‌کنیم. یک سالاد بسیار خوشمزه و سالاد روسی است. میریم خیلی می‌بینیم که مواد لازم چی هستن. از شما عزیزان تشکری می‌کنم که ویدیوهای مرا تا آخر تماشا می‌کنین و لایک و سابسکرایب می‌کنین. تشکر بسیار زیاد. خیلی تا آخر ویدیو مرا همراهی کنین. این سالاد بسیار خوشمزه است و میریم با هم مواد لازم رو می‌بینیم که چی کار داریم. یک ذره گوشت مرغ، کچالو کار داریم، پیاز، یک عدد خیارشور یا بادرنگ، میو، تخم مرغ، نمک، مرچ سیاه، پودر سیر و یک کمکی لیمو. نازنینان میریم با هم گوشت مرغ، تخم مرغ و کچالو را به جوشاندن میاریم تا که نرم شوند و گوشت مرغ فقط 40 دقیقه میگیره که تا نرم شود. هی میریم با هم میپزیمشان. گوشت مرغ ما را اضافه میکنیم سر آب و یک کمک لیمو هم اضافه میکنیم تا که بوی مرغ از بین بره. یک کمک سیر اضافه میکنیم، همچنان یک ذره پیاز، نمک به مقدار لازم، مرچ سیاه و سرپوشیدگی ما رو بسته میکنیم. به مدت 40 دقیقه میمانیم که گوشت ما پخته شود و آل تخم مرغ اضافه میکنیم سر آب تا که پخته شود. بسیار خوب. آل کچالی ما را اضافه میکنیم و یک مقدار نمک. دوستان عزیز، از فرصت استفاده میکنیم به خاطر که گوشت ما تخم مرغ و کچالو در عین پختن است. خیلی میریم امی خیارشور ما را خرد میکنیم، ریزه میکنیم. طوری که میبینین کچالی ما نرم شده و یک مقدار آب در کاسه در دیگ ما وجود دارد. خیلی باید آب خارج کنیم و بانیم که کچالی ما به مدت 20 دقیقه باید سرد شود پیش از اینکه ما کل چیزا مخلوط کنیم. بسیار خوب. مرغ ما آماده ریشه کردن است. میتونین دستایتون استفاده کنین یا که دستکش. فقط مواظب باشین که دستایتون رو نسوزانین. حال نوبت است که کل چیزا با هم مخلوط کنیم. کچالو، تخم مرغ، خیارشور، میو، مرچ نمک و مرغ بیاره کلش با هم مخلوط میکنیم. دوستان عزیز، خوش دارم که اول گوشت مرغ و کچالو را با هم مخلوط کنم برای مسالجات، به خاطر که اول میخوایم ببینم که امی طعم کچالو و مرغ چه قسم است.
دوستان عزیز، امید است که از این ویدیو شما لذت برده باشین و خوشتان آمده باشه. لطفاً یک دفعه امتحانش کنین، لذت میبرین. لطفاً سابسکرایب یادتان نره، شیر کنین و لایک کنین ویدیوی ما. تا هفته دیگه، تا ویدیو دیگه، خدا حافظ شما.